سفر من شروع شد با یک تصمیم لحظه‌ای، با هدیه شخصی خودم به خودم. به آنجایی که نمیدانم، به نظر من فقط رفتن مهم، باقی همه پیش آمده. و من از اینکه ندانم به کجا میروم، از اینکه برنامه من و مسیرم در سر هر دو راهی را شانس تعیین میکنند و ماجراجویی هایی که از آن بیخبرم، لبخند میزنم. تنها بخش های غیر تکراری من زمانی است که تکرار نمی کنم، بلکه قواعد انشا که در آن تکرار ممنوع است را رعایت میکنم. و اما جنوب که همیشه روی سرگردان من را به آن اقلیم سیاه جرده که در آن بیش از آن کوچه ها و بازارهای قدیم، که در آن از ماهی تا ته لنج هاشان همه چیز هست، که خوی مهربان آنان و تنها اشکال انسان که در آنجا آرمیده زندگی میکنم و به تو با لبخند نگاه میکنم و فراموش میکنی گرما و شرجی هوا را. آری، سفر من از تهران به بندر بندری ها شروع شد و تا به قشم زیبا، جزیره دور از دنیا و هیاهوی این روزهای جنگی کشیده شده که در آن مردم حتی فراموش میکنن گهگاهی به سر کار بیایند، هر زمان پشت داشته باشند، به دکانهاشان سرکی میزنند. به راستی که من سر در نیاورم، گاهی صبح ها و چند ساعتی شب ها میام و شب نشینی های کوچکه تا طلوع ادامه دارد و هرچه هستن همانند، نه بیش و نه کم و ابایی ندارند. شما را مهمان هر آنچه دارند میکنند و نهایت خشمشان به شما لبخند است. و وقتی به ساحل میروی، ناگهان همه چیز در دریا فرو میرسد و دریا تو را از جسم تا روح میشوید و پاک و آرام تو را به خودت تحویل میدهد. آسمان گاهی طوفان میگیرد، اما همچنان مرموز اسراری مگو در پس کوه های ستارگان خود جویندگانی را میجوید که دنبال پاسخی در پس ماورای خود میگردد. رعد، خروش ابرهای در هم تنیده، مساجد تک گنبد با دستهای به سینه سنیان، درختان نخل پراکنده، نقش حنا، باور مردم به باد، به ماما و بابای زار، صدای موسیقی کوبیدن طبل و بارانهای نمناک گرمی که تمام تو را خیس میکند و ما میخندیم. میتوان هر روز پیاده بین موهبت جزیره گردید و باز هم نه چشم و نه گوش سیر از این همه زیبایی شد. در همه شهر صدف همه جا هست و من با دو پا و دو چرخ میچرخم و بیشتر چشمانم را از زیبایی پر میکنم. یادم نرود این عید را، این روزها را، مکتوب در ذهن حکاکی میگردد تا به وقت بازگشت به بعد باز هم بتوانم خوشی این سفر را مزه کنم و طعم شور دریا را کمی باز احساس کنم و یاد بیاورم آری، تا شقایق هست زندگی باید کرد، نه بعد از آن. الان که می نویسم این خاطراتم را، متاسفانه در قطار برگشتم به تهران، به دغدغه‌های بی انتهای فردایم و سفر من تمام شد. خدا نگهدار جزیره و جزیره نشین ها. بیا که وقتش رسیده، چشمام راحت خشکیده، صبر 1000 سال من دیگه به آخر رسیده. هیچ
کسی هم صدام نبود، شریک غصه هم نبود، کسی که مثل تو باشه حتی تو قصه ها نبود. رخت تنت غبار راه، خاک تموم جاده ها، خورجین اسبت پر عشق، پر از شکفتن و صدا، قد تموم آسمون، قلب یه قطر شبنمی، هم نفس ستاره ها، اهل تموم عالمی. بیا که وقتش رسیده، چشمام به راحت خشکیده، صبر 1000 سال من دیگه به آخر رسیده، هیچ کسی هم صدام نبود، شریک غصه هم نبود، کسی که مثل تو باشه حتی تو قصه ها نبود.